با اطلاع مسئولین ساحه معارف ناحیه قبادیان در تمام مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه آمادگی‌ها با فصل سرما در مهلت معین شده پی اجرا قرار گرفته است. در مؤسسه‌های تعلیمی رقم‌های 23 19 17 و گیمنازیای رقم 2 ناحیه همه صنفخانه‌های تعلیمی شیشه‌بندی و با پیچ‌های علاوه تامین بوده مقدار معینی انگیش سنگ، هزوم و دیگر مواد سوخت ذخیره کرده شده است. آموزگاران مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه قید کردند که در دایره اجرای قانون جمهوری تاجیکستان درباره مسئولیت پدر و مادر در تعلیم و تربیت فرزند، رابطه والدین خوانندگان با مؤسسه‌ها بهتر شده، اکثر آنها از رفت دانش آموزی فرزندان و حالت صنفخانه‌های تعلیمی با خبر شده در حل مسئله‌های حل طلب همکاری می‌کنند. در مکتب اینترنت ناحیه با اقدام مسئولین مؤسسه استفاده عاقلانه و ثمرناک زمین باعث آن گردیده است که ذخیره مواد خوراکه از جمله کارتوشک، پیاز، سبزی و دیگر سبزیجات از زمین نزد مؤسسه به دست آورده می شود. این روزها کارمندان مؤسسه با کشت کارتوشک مشغول بودند، می‌دانند در قطعه‌های دیگر زمین نزد مؤسسه این محصولات را کشت و پرورش نمایند. استفاده از زمین یگان وجب زمین ماده خالی نیست. شلغم و ترب و پیاز و پمیدار و سر همه هست. انبارخانه مکتب اینترنت با 413 بانک تیار کردیم برای زمستان گذرانی با ما بسنده است. از من 20 تخم علاقه کارچکه کردیم، پیاز کردیم، چسناک کردیم، سبزی کردیم، سبزی زمستانه. یگان مشکلات نیست. در مؤسسه مذکور نیز به فصل سرما آمادگی‌ها گرفته شده به قدر ضروری مواد سوخت ذخیره کرده شده است. عموما در ناحیه 61 مؤسسه تعلیمی فعالیت می‌کند. طبق نقشه 951 تن انگیش سنگ و 961 متر کوبی هیزم نقشه‌بندی کرده شده است. این حال در همه مؤسسه تعلیمی طبق نقشه انگیش و تامین هیزم پورا جابجا کرده شده است. اینچنین با دستگیری پدر مادران و صاحبکاران دو تا مؤسسه تعلیمی ما طریق سیم گرمه‌ای تامین کرده شد. طوری که مسئولین ساحه قید کردن در همه مؤسسه‌های تا مکتبی و تعلیمی ناحیه اوید اجرای قرار حکومت جمهوری تاجیکستان درباره آمادگی به فصل‌های تیرماه و زمستانی سال‌های 2023-2024 تدبیرهای مشخص اندیشیده شده است.